بسم الله الرحمن الرحیم. ما گل تمام شد باز دیگه ولوگ از مکست خوش آمدید. دیگه امروز است 15 آگوست 2026 روز هفته. ما بود سکند کیسی از چیزا ویلفیر والا ماده جو که شاید لاست کیس باشه دیگه از مو سکند لاست کیس باشه مطلب زی چیزا کانتنت دیگه مادر است از مو 50 سال عمر است نه دیگه اینا مدیکال ایشو کافی سیریس ایشوز داره دیگه مزید کسی دیسکرایب از سوالات خودمون زمانیمو دیگه مادر شما چقدر دیره علاج کردین در خودمون خورد؟ بیدار کردن اینا پارسال لمزی مای سفر بود دیگه. خب. پارسال لمزی مای سفر بود دیگه. اما سواس مگشت دیگه علاج کردم. لازم بس منده دیگه یه چیز نمانده خانه. تمام خرج کردم دیگه. زمستون کس اینمی بیلای گیس از خاطر بیلای گیس جمع نکردم گفتم خیر پایم خوب شونه دکتر برم پایم خوب شونه دکتر برم بر دکترم رفته نتونستم. بیلای گیسم که آتیش نمود اینا بیچاره‌ام کنده برده. مال بیدار کردن 2 هفته شد که امسی خدا شاید اگه مو یاد دیگه کداشی یا نام کداشی میتر نیه دیگه. میتر دیگه شما کنده کردن؟ میتر کنده کرده قربان ایگو این ولی 2 هفته قبول کنده کرده بوده. دیگه این میتر گیس کنده کرده بوده اینا رو ورختایم که این بجلی رو کنده کنه بگرم و چیز کردیم دیگه گرمی دیگه بجلی من خدا خبر که تو 80,000 دیگه چرا میده بیل بجلی منو قسم ده. تا توان موجود بیار دخانه اگه خود من ده پیش من برای ولی سر من چه بوده که 3 سال دخانه یک دناجی کار میکردم. اینا لی قربانی بود 1 سال میشه یعنی بله 2 ساله که ما کار نن ما چه خوب روز میچلید خوب. پای اکسره خود زانوی شما است. زانوشون چه مسئله کرده خاله؟ زانویم دیگه اون دکتر میگه که آورده یونو شده او جور نشد دیگه. و شیلیاش من چی کس الگ معلوم میشن خیلی خراب شده اینجا. آره دیگه ده زیاد اکسریم کدار دکتر مرک نکسریم کدار تا مرک نکسریم کدیم می دکتر ما تو خطا مرک تا می تو کدی اکتا دخانه می چیز نمیده چیز بود ما سودا کردم ده پای خو خرج کردم وقتی نمیشه دیگه گفتم برای رستوان ما باره دیگه ما دکتر رفته نمیتونیم پیسه ندارم دیگه اما خس قومی گوشه خردرو اون بیچاره دودن داماد مامونج بود اونا قدر واس نواس نداره دیگه خانه داره که یک بیرارایش به خانه یا خودونج جای جگه نداره دیگه اونم بیچاره بود قدر واس خود داره کرد دیگه وای حالی چیز علاج کرده این دوائی خورده این چی اینا دکتر مری یک ما گفته که یک ما دوائی بخور باز بعد آره یک ما دوائی بخور باز یک ما که خوردی بیا ما تست کنم اگه امکان جور شده بود باز تو را دوائی میدیم بخور اگر نبود ابریشن میشه دیگه نالم که دی بیگا که ما رفتم برای یک ما دوائی داده این 2 پتر ما گرفتم یعنی 2 پتر ما که دکتر تا وقتی یک شب یک روز خورده باشه برای 3 روز 4 روزی بسه اگر برای 3 4 روز اگه پیسه پیدا شد که ما دوائی خریدم میتونم اگر نشد دیگه ما تا خانه بشیم دیگه چیز کار کنیم دیگه. خب چند فرد در خانه؟ در چند نفر هستن؟ در خانه 5 نفری آن و نوسه شما بیری شما خودان شما این دیگه و شوهرشون نیه دیگه اونا نه دیگه بیچاره تقریبا 20-25 سال شده اما سالا که در روز یاشته بازار دمارکا شد خدا بیامرز اون چه دیگه رابطه از یک دن اولی بال داشتی اونا کس از بچه خسرون من اولاتایم ریزه بود بس من از خانه بور کده تا این زیرنر روز دیگه ما در خانه مردم کار کدم اولاتار کچا کدم بس 2 دختر را عرسیش کدم بلده بچه خزن کدم اونو یک داماد میکست در جرنل مسار بوده یک دنش کس بیچاره بال در زارچاونه آره اردو غریب دختر 2 دختر یک بچه داشتم اردو دختر در یک خانه خب خدا انشالله جدیش شفا باشه خدا شما را نگاه کنه خدا شما توفیق بده خیر برکت بله عمرشون بله رزق روزیشون اگر میتونید برید از ما برای 2 3 روز امی پیسه دوایم که ما تندرش تا بخوریم خب انشالله ما کشتمونی ستار دیگه نالی مدیکال ریپورت ما سیل کرده چه که فریش از 28 جولای نه فریشن تبلتایش دوایش است دیگه زین فروری 2024 نه که علاج شروع کرده پرانی مدیکال ریپورت از ناست یعنی مسئله زانوی از نه دیگه پرامی شلی از نه که ختم شده دیگه علی پایش من بسته گچ کرده دیگه این بلایش است اینا تقریبا 59,000 بیل ماده اسپیشن می از اگست دیگه تازه ماده اینا دیگه میشه دیگه چیز نرم کنده کرده
دیگه این مثال از نکنه شما خبر شدین که خاله خودش هم کسته کرد دیگه تازه از من گفته گو بنده خدا اگر گو چارپایی و غیره کٹ و غیره کسا اگر اسپیر داره در خانه اکسترا داره مطلب اونم که میتونه اینا را هدیه کنه شده که اینا بلی زمین بلی نزد خوب نیست بال بیشتر بهتره پاش خدمت شده نه دیگه پاش خدمت میتونه مثلا دیگه به غیر از اینکه مطلب هر مخیر انسان است نزدیک علاقه از ناست در علاقه دومسگو که مگه آخری تاینه بروری دیگه شجاعت میگه من شجاعت آخرایش است دیگه اون لوکیشن آخری شجاعت است دومسگو علاقه زم نزدیک از نارکس استعداد داره یکی یگو وس داره هلپ از نارکنه دیگه از اثر که است یگو هلپ دنی باشه مو کانتکت نمبر از نار بلیس که نشان میشمارم پرسنل نمبر خاله است جو که نه واتساپ نداره برام باشه دیگه یعنی پرسنل موبایلی از خود خاله است دیگه نمبر زیر مو شماره میدی دیگه باز یک واتساپ نمبرم کس بریزم میشه برابر کده مچ خاله است اونا کس کنا رابطه مونه کمای خودون از نه دیگه اردو نمبر مو شما نشان میدی باز هر کس که مطابق واسه دیگه تنیست خاله هلپش کنه کمکش کنه اینا فعلا یک ماه کس بلی دواییه از یک ماه بعد بخیر باز اون دوایی خوب شد خوب خدا کنه مدوانی که خوب شونه دیگه که نشد باز اون لاست اپشن از اپریشن هی است دیگه باز مخز مو ریکوست می‌کنی که مخز برای امزی خاله ام کس هلپ کنین دیگه که امی کم بلا از نای شو است کافی چارجز ما دارم میچارج کنه که بردم دیگه خرج خانه شونه ناقصه کرد دیگه کافی چیزه کارگرم کس نداره یک دانه است که اون ادیکت است هم ناک نفهم چیزه دیگه مطلب کارگر نداره یک نوسش است بریش خودون شده خانه دیگه خانه ام که نشیشته دیگه و شما اینفورمیشن گرفتی که است مطلب شناخته از مخیر انسان کسی نرم تا از فی سبیل الله شنده دیگه که خدا اون راجع شده بده دیگه مزید کسی این پورا اینی کندیشن خانه از نه مش نشان میده دیگه هر کس مطلب قوم باشه مطلب هر کس باشه دیگه از کویتا برو ایسان مثلا هر جا هستم هر کس میتونین کس هلپ شی کنین دیگه مو کوشش میکنیم که آواز برسونید در مردم املاک مخیر انسان است سالانه هر مطلب هلپ کنه هر رقم مطلب که شیدول دارین شما دیگه اینی کیس پیشوش موست سکند کیس که مودر دیلیور کردی است یا که ریپرزنت کردی برای شما دیگه لازمی که است هلپ کنین خاله را اینا واقعی در جنین ایشو داره اوتنتیک مسئله است اینو ما مادنی وریفای کرده خانه از نه دیگه کافی ایشوز نه زیاد است دیگه بیرارجان ببخشید دیگه امزی ما کس امزی پای زیاد مشکل دارم امی قدر دمیلی رو سوال که دکتر مردم قدر قابل سر مسختنه که در مشکلی چطور بالمشون چطور تامشون دیگه در پای از ما کمی تامشون مگم زانوی ممیت بوجلک میشه که بالمشون مگم یای من زمان پریدم ای پای میده شد دیگه بیرارجان خیلی ببخشید خیلی زیاد بخشش که بریز ما خیلی کلو بخشش شما عذاب شد خانه از من دیگه پای از ما خیلی بیرار مهم چیزه خیلی روزایی بده کشیدم دم یک سال خیلی کلو بیرارجان دیگه بخشش باشد دیگه بریز من زیاد بخشش که دیگه بیرارجان و سلام دیگه امیدوارم که انشالله کمک کنین خاله را دیگه گودن شبرکتم اگر او کس بریز ناگو هدیه کد خورو خوب مشته اسپیر دیگه شستنیه دیگه خیال خوبه دیگه